أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضور انور ایده الله تعالی به نصر العزیز، پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند: یکی از ویژگی های مؤمنان که خداوند متعال در قرآن کریم بیان کرده است، یکی از آنها این است که آنها در راه خدا خرج میکنند. جایی که در قرآن کریم خداوند متعال درباره خرج دارایی توضیح داده است، گاهی بیان کرد که خرج کنندگان مؤمنان هستند، گاهی به انفاق صدقات متوجه ساخت، توجهشان را مبذول کرد. گاهی درباره زکات بیان کرد، سپس مصرف این اموال را هم توضیح داده است که چگونه باید خرج باشد. مانند گروه های ربانی که برای پاکسازی اموالشان و کسب فضل و خوشنودی خدا در راه خدا خرج میکنند، همین فداکاری مالی در جماعت ادامه دارد. مانند گروه های ربانی که برای پاکسازی اموالشان و کسب فضل و خوشنودی خدا در راه خدا خرج میکنند، همین فداکاری مالی در جماعت ادامه دارد. افراد جماعت هم میدانند که این فرمان خداست و مصرف اموالشان چی است. مأموریت حضرت مسیح موعود علیه السلام یک امر عادی نیست، یعنی استقرار توحید در جهان و اهتزاز ز پرچم اسلام در سراسر جهان. ترویج این کار یک کار بزرگ است. در دنیا گسترش دادن و نشر دادن این پیام البته نیاز به خرج دارد. و خود به فضل خدا افراد جماعت با این فرمان خرج دارایی خود را درک کرده سعی میکنند هزینه ها را تأمین بکنند. احمدی ها از سراسر جهان چنین نمونه های از فداکاری مالی را ارائه می دهند که با دیدن آنها ایمان یک انسان افزایش می یابد که حتما حضرت مسیح موعود علیه السلام همان فرستاده خداست که قرار بود که در آخر زمان به وسیله او از توسط او تعلیم زیبای اسلام در جهان گسترش بیابد.
اگر معاندین به این نشانه با دقت نظر بکنند و دلهای خودشان را از کینه پاک کنند و با انصاف رعایت بکنند، پس این نشانه حقیقت احمدیه می تواند مخالفت بیجا را از دلهایشان بین ببرد، ولی متاسفانه دلهای آنان سخت‌تر از سنگ آنده، مخصوصاً به اصطلاح آخوندها. به هر حال عملشان بسته به خداست. همانطور که گفتم احمدی ها دارای خودشان را در راه خدا با این فکر خرج می کنند که ما باید مأموریت حضرت مسیح موعود علیه السلام را به پایان برسانیم. پرچم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در سراسر جهان به اهتزاز در بیاوریم. حتما خداوند متعال به مؤمنان قول داده است هر مالی، هر چی که در راه خدا یک مؤمن خرج می کنند، خدا آن را چندین بار افزایش خواهد داد. ولی افرادی زیادی گمان می کنند که هدف ما خوشنودی خداست. اگر منفعت دنیاوی هم می آید از لطف خداست. نظر دارند که با فداکاری خدا از ما راضی باشد و عاقبت ما روشن باشد. افراد جماعت یک جماعت میلیاردی ها نیست، جماعتی است که بیشتر مردم توحیدست یا متوسط هستند، ولی با وجود این اشتیاق فداکاری دارند، میخواهند فداکاری بکنند و تلاش میکنند که در احیای دومین تجدید دین شرکت بکنند و سپس حتی فداکاری های ناچیز آنها مورد قبول خداوند قرار میگیرد و به ارزش میلیون ها پوند ثمر میدهد. پس حقیقت قرب الهی است. هر کاری که جماعت با وسایل محدود خود شروع می کند، خداوند با لطفش آن را چنین برکت می دهد که بینندگان و مشاهدگان خرج را میلیون ها پوند تخمین می زنند، ولی نمی دانند که این پول مردم فقیر و نادار است و خداوند آن را برکت می دهد و در نتیجه این کارهای کوچیک ما هم بزرگ به نظر می رسد. این را هم توضیح می دهم که وقتی جماعت رشد می کند، کسانی که نظر متفاوتی دارند و کمتر تربیت دیده شده اند یا حتی احمدی های قدیمی به دلیل عدم آموزش چنین فکر دارند و چون در خانه ها صحبت می کنند با سوال ها در ذهن کودکان ایجاد می شود و می پرسم که چرا و برای چه کسی اعانه بپردازیم. پس این وظیفه مسئولان است که اول با عمل خود شک و شبهات مردم را برطرف بکنند و مردم را قانع بکنند و مردم آگاه بشوند که این اعانه مصرف مخصوصی دارد، این در نظر خدا چه ارزش دارد و این فداکاری مالی که میکنند در عوضش رضایت خداوند متعال نصیبشان میشود و همچنین این فداکاری در کجا خرج میشود و مصرفش چیست. بر ترویج اسلام صرف میشودش، برای ترویج اسلام، برای گسترش اسلام خرج می شود. شبکه تلویزیونی ما هست و مصرف زیادی دارد. کتاب ها نشر می شوند، منتشر می شوند،
چاپ می شوند. قرآن در حال انتشار است. برای تحصیل کودکان نادار هزینه می شود. برای تغذیه گرسنگان خرج می شود. برای آموزش مبلغان و بر تبلیغ وسیله آنان می شود. مساجد هم ساخته می شوند، تعمیر می شوند. هزینه خیلی زیاد در این زمینه خرج می شود. پس من این را برای این نگفتم که سوالات زیادی در بین مردم ایجاد شده است، بلکه همین دلیل ذکر کردم چون جماعت وقتی می‌یابد فتنه پردازان نیز شامل میشوند و برای فتنه تلاش میکنند و برای ایجاد سعی میکنند که شک و شبهات ایجاد بکنند. به لطف خداوند متعال اعضای جماعت اونقدر قوی هستند که میدانند و میفهمند که برای ادامه نظام جماعت نیاز به هزینه دارد و این فرمان خداست که در راه او خرج بکنند. پس نمونه های بیشماری وجود دارند که مردم برای رضای خداوند متعال خرج میکنند با این که چیزی ندارند. سپس خداوند هم فداکاری های این گونه را تلف نمی کند، ضایع نمی کند و طبق پیمان خود که و یرزقه من حیث لا یحتسب و او را از جای رزق خواهد داد که حتی در گمانش نیست. و احمدی هایی در قرآن این نیست که فقط قرآن را میخوانند بلکه امروز هم شاهدند و شهادت میدهند و درباره این تجربات خود را می نویسند. در این مورد مثال ها هم میزنم. این امر از عهد و ما قصه های افراد قدیمی را میشنویم، افراد گذشته را گوش میکنیم، بلکه خداوند متعال حتی امروز از چنین مشاهده ها و تجارب به ایمان مؤمنین را تقویت میدهد و نه تنها کسانی که از مثل خدای متعال برخوردارند مستقیما از فضل خدا سود میبرند و ایمانشان تقویت می شود، بلکه کسانی که در نزدیک آنان زندگی میکنند نیز ایمان قوی دارند. به همین دلیل این فداکاری مالی را احساس میکنند و تلاش میکنند و فداکاری خود را افزایش میدهند. او سعی میکند که در فداکاری خود پیشرفت بکند تا رضایت خدا را جلب بکند. چون که گفتن من مثالها را عنوان خواهم کرد، پس چند مثال را تقدیم میکنم که چطور خدا انعامات خود را بر کسانی ارزانی می‌دارد که به من راجع به فداکاری خود نامه ها می نویسند. یک مثال از گنی کناکری سرمربی آن کشور نوشته: وقتی من از خطبهشان متعلق به تحریک جدید چند واقعات ایمان افروز برای جماعت بازگو کردم و به آنها گفتم که شما باید همانند این الگو را برقرار بکنید، یک خانم به نام میمونه به من زنگ زد و گفت که وی برای تأمین نیازهای خانه پولی نداشت و شوهرش برای کسب معاش خارج از شهر رفته بود. بعد از ادای نماز جمعه پدرش جهت هدیه بهش 100,000 فرانک گینه داد. وی گفت که من دو دل بودم که از این پول اعانه را بپردازم یا خرج خانه را تأمین بکنم و بعد از دعا نیم از آن پول یعنی 50,000 فرانک جهت اعانه
صندوق تحریک جدید پرداخت کردم. او گفت هنوز 24 ساعت بر آن نگذشته بودند که خدا از جایی برای من پولی به مقدار 300,000 فرانک مهیا ساخت که گمان نبرده بودم. آن وقت من خدا را شکر کردم که برای تصمیم گیری درست مرا توفیق داد و گفت که این امر موجب افزایش من شد. رئیس زنان جماعت محلی کشور کانادا میگویند که دبیر تحریک جدید وقتی مبلغ غیر پرداخت کنندگان اعانه تحریک جدید را جمع کرده، از لحاظ آن کشور مبلغ ناچیز یعنی $325 حساب کرد. او گفت من فکر کردم که این اعانه را از طرف خود پرداخت بکنم، اما وقتی حساب بانکی خود را بررسی کردم در آن هیچ مبلغی نداشتم، بلکه حساب من در منفی بود و $3 اضافی خرج شده بودند. اما او میگویند وقتی روز بعدی حساب بانکی خود را بررسی کردم شگفت زده شدم که در حساب من بیش از $3,000 واریز شده بود. وی میگوید که این مبلغی بود که از مدت طولانی به تعویق انداخته شد و امکان دریافت این پول وجود نداشته بود، ولی به فضل تعالی وقتی خدا دید که من نیت دارم که اعانه عقب افتاده را بپردازم، او وسیله آن را مهیا ساخت و مبلغی که از مدت طولانی به تعویق انداخته شده بود بلا فاصله آن را پیدا کرد. بعد از این یک دوست به نام آقای شاهین از آفریقای جنوبی است میگویند من اعانه صندوق تحریک جدید را پرداختم و نیم از مبلغ حساب خود را جهت اعانه تحریک جدید پرداختم. او میگوید که این مبلغ زیادی نبود، اما منظور من این بود که این آخرین ماه سال تحریک جدید است. اگر اکنون این اعانه را نپردازم دیگر چی میدانم که برای انجام این کار فرصتی پیدا بکنم یا نکنم. او میگوید پس من اعانه را پرداختم و همان روز پدرش برای ملاقات وی آمد و گفت که من مبلغی پول به حساب تو منتقل کردم که دریافت میکنی و آن پول برای تأمین نیاز تو کفایت میکند. آقای شاهین میگوید مبلغی که از پدرم دریافت کردم مقدار آن از مبلغ که جهت اعانه صندوق تحریک جدید پرداخت کرده بودم 20 برابر بیشتر بود و سپس قسمتی از آن پولی که از پدر خود دریافت کرده بود جهت اعانه صندوق تحریک جدید پرداخت. او میگوید وقتی گفتم که در آمد من افزونی پیدا کرده است و خدا جایی برای من پول را فراهم ساخت که امید آن را نداشتم و اعانه پرداختم. شامگاه همان روز صاحب کار از جای شغلش زنگ زد و پیشنهاد کرد که اگر میل داری میخواهیم تا را برای یک شغل در دبی استخدام بکنیم. به هر حال قبول کرد و اینطور خارج از کشور شغل خوبی را پیدا کرد. و گفت که این دو اتفاقی نیستند، بلکه باور دارم و مطمئنم که به محض در ازای پرداختن اعانه و فداکاری خدا فصل کرده. علاوه بر این یک آقای مربی از استرالیا می نویسند که یک فرد جماعت میگویند که من برای
پرداختن اعانه وعده کرده بودم، اما وضع مالیش خوب نبود. وقتی وی طبق وعده اعانه را پرداخت اطمینان کامل داشت که خدا 100 برابر این خواهد داد. این وعده خداست و بعضی مردم اینطور نیز فکر میکنند. او یک حته زمین را خریده بود و امید نداشت که ارزش و قیمت آن زمین بالا برود، اما میگوید که بعد از پرداختن اعانه به طور خارق‌العاده سود آن قطعه زمین بیش از 100 برابر افزونی پیدا کرد. و میگوید که یقین من بابت این امر محکم شد که خدا این فداکاری مالی را قبول کرده بر من فضل کرده. علاوه بر این مبلغ کشور قزاقستان می نویسد اینجا یک احمدی مخلص به نام آقای علی بیگ است. وی 10,000 تنگه که واحد پول آن کشور است. جهت اعانه صندوق تحریک جدید و غیره پرداخت کرد و به شغل خود رفت و به کار خود رفت. او میگوید که بعد از چند روز یک مدیر ارشد آن شرکت مرا فراخواند و گفت که این بار شرکت ما سود زیادی برده است. بدین دلیل تصمیم گرفتیم که در ازای انجام وظیفه خوبی است کل شرکت به 3 نفر جایزه مبلغ 100,000 تنگه را خواهیم داد. او میگوید که خدا در نتیجه پرداختن اعانه 10 برابر آن به من عطا کرد و من امید آن را نداشتم. علاوه بر این یک آقا از بیرامنگن کشور بریتانیا میگوید من همراه با فامیل خود در سال 2016 میلادی بیعت کرده بودم و قبل از بیعت وضعیت مالی ما خیلی وخیم بود و بدهی خیلی زیادی داشتم، اما وقتی به جماعت گرویدم و به اندازه توانایی قوت و نیروی بلکه بیش از توانایی خود پرداختن اعانه را شروع کردم و در بعضی فراخوان تحریک های مالی شروع به شرکت کردم. او میگوید که این رخداد مربوط به روزهای ابتدایی بیعت است که قرار بود که همسرم در یک مدرسه نمایش تبلیغی را برگزار بکند. من از کار خود مرخصی گرفتم تا بتوانم مواظب بچه های خود بشوم و به سبب این تعطیل قرار بود که ضرر 100 پوند را ببینم، در حالی که وضعیت مالی ما دچار مشکل بود و این مقدار مبلغی برای ما خیلی بزرگ بود. به هر حال وی میگوید که فکر کردم که به خاطر خودم مرخصی میگیرم باید فداکاری بکنم، پس مرخصی را گرفتم، اما خدا قصد دیگر داشته بود. وی میگوید وقتی همسرم کار خود را به پایان رسانده و به خانه رسید، ارباب من به من زنگ زد و گفت که اگر بتوانی در طی 1 ساعت خودت را به جای کار برسان چون کار غیر منتظره رسیده است. وی میگوید که بلا فاصله خودم را به آنجا رساندم و آن روز فقط برای 1 ساعت کار کردم و مبلغی را بر 100 پوند دریافت کردم، برابر به 100 پوند دریافت کردم و به خانه برگشته و برای همسرم این رخداد را بازگو کردم. ما هر دو تازه به احمدیت گرویده بودیم و تا چندین روز بر این انعام خوشحال می شدیم. خدا را شکر می کردم. وکیل المال تحریک جدید از قادیان می گویند که یک دوست از جماعت احمدی کیرالای استان کیرال هند توانگر است، تاجر خوبی است و در پرداختن اعانه صندوق تحریک جدید خیلی علاقه مند است. هر سال مبلغ گفت در جهت اعانه می پردازد و می گوید که امسال به داخلش ناشی از کرونا چنین نبودند که مبلغ بزرگ را بپردازد. او در صندوق حصه آمد و دیگر صندوق های اعانه را پرداخت، اما می توان پرداخت اعانه صندوق تحریک جدید را نداشته بود. وی گفت خدا همیشه توفیق میداد که اعانه را بپردازم، اکنون ظاهرا هیچ راهی پیدا نیست. به هر حال او توکل داشت که خدا حتما پول را فراهم می سازد و من می پردازم. او می گوید محض 2 روز قبل از اختتام سال مبلغ خطیر 1 میلیون روپیه را به اعانه صندوق تحریک جدید تقدیم نمود. او می گوید که روز جمعه بار دیگر آقای مربی در میان خطبه به پرداختن اعانه صندوق تحریک جدید متوجه ساخت و چند واقعیت گذشته از خطبه من بازگو کرد. من خیلی تحت تاثیر گشتم و به جای 1,800,000 روپیه اعانه را پرداخت. علاوه بر این وی امید داشت که یک پروژه دولتی را به دست بیاورد. در این صورت او متعهد است
که در صندوق تحریک جدید مبلغ بزرگتر را خواهد پرداخت. به هر حال به فضل خدا در احمدی های ثروتمند گروهی است که شوق و اشتیاق فداکاری داشته است و پولی که در می آورند آنها را پنهان نمی کنند بلکه سعی می کنند که در راه خدا خرج کنند. مبلغ بورکینافاسو آقای حبیب می نویسند که یک فرد جماعت به نام آقای سوری سعید است 1700 فرانک CFE اعانه عقب افتاده بود و به پایان رسیدن سال تحریک جدید فقط یک هفته باقی مانده بود. به هر حال وی سعی کرد و 2000 فرانک CF پرداخت که کمی زیاد از اعانه عقب افتاده بود. او میگوید که هنوز یک ساعت نگذشته بود که یک آشنا 10,000 فرانک برای من فرستاد و بعد از این در میان مدت یک ساعت بار دیگر 10,000 فرانک CF فرستاد و مرا زنگ زد و گفت این پول جهت هدیه برایت فرستاده‌ام. آقای سعید میگوید این آشنای من تا به امروز برای من هیچ پولی نفرستاده بود و این اتفاق اولین بار اتفاق افتاد و او میگوید من 2000 فرانک از فرانک اعانه عقب افتاده را پرداختم و خدا در طی 2 ساعت آن را افزود و 20,000 فرانک CF به من داد. اینطور ایمان مردم را می افزایند. لنگ یک منطقه سیرالیون است. معلم جماعت از آن منطقه به نام آقای عبدالله می نویسند یک فرد بزرگ سال به نام پاچین کوین است. سال گذشته وعده اعانه صندوق تحریک جدید وی 25,000 لیون بود و امسال وعده کرد که 50,000 لیون خواهد پرداخت. او از لحاظ مالی دچار مشکلات بود. وقتی راجع به وصولی اعانه تحریک جدید اعلام شد او از مربی محلی در مورد مبلغ موعد خود استفسار کرد. وقتی مبلغ بهش گفت 50,000 لیون خیلی متعجب شد که چطور من این وعده را دادم. میتونم پرداخت آن را ندارم، من توان پرداختن آن را ندارم. به هر حال به آنها گفته شد که خود شما این وعده را دادید، ولی به هر حال ساکت شد. هفته بعد جلسه انصار تنظیم جماعت برگزار شد و گفت که من 60,000 لیون داشتم، 20,000 لیون در خانه گذاشتم و برای پرداختن اعانه صندوق تحریک جدید 40,000 لیون آوردم. اکنون هزینه سفر را هم ندارم. به هر حال مبلغ جماعت بهش گفت که شما فداکاری کردید، خدا تدارک اون را خواهد دید. مبلغ جماعت میگوید که او پیاده به طرف خانه راه افتاد که یک آشنای قدیمی با او برخورد کرد. بعد از مدت وی برخورد کرده بود و او صحبت میکرد. وقتی آنها داشتن جدا میشدن دوستش به آن پیرمرد 30,000 لیون جهت هدیه داشت. آن پیرمرد میگوید که سپس من برای احوال پرسی یک زن شناسا به خانهش رفتم. وقتی از آنجا داشتم مرخص می شدم او 10,000 لیون داد و گفت که این را جهت کرایه خرج کن و مبلغی که جهت اعانه پرداخته بود خدا اینطور بهش پس داد و او از این پول وعده پرداختن اعانه 50,000 را ایفا کرد. سپس میگوید تنها این نیست بلکه این یک فصل دیگر خدا بر من ارزانی شد. یک خویشاوند من خارج از کشور زندگی میکرد. او زنگ زد و گفت که تا مدت طولانی نمیتوانم با شما در تماس باشم و الان دارم برای شما 400,000 لیون جهت هدیه میفرستم. خدا تنها همانقدر مقدار پول پس نداد بلکه 10 برابر افزود و به من داد. او این گونه میگوید اینطور توفیق فداکاری را یافتم و این امر باعث افزایش ایمان من نیز شد. علاوه بر این یک منطقه کشور گینی کناکری به نام بوکیست. مبلغ جماعت یک روستای آن منطقه میگویند که به خاطر دریافت اعانه صندوق تحریک جدید هفته وصولی اعانه صندوق تحریک جدید برگزار شد. در این بابت در خطبه جمعه افراد جماعت را متوجه ساختند
و به طور انفرادی خانه به خانه بازدید نیز کردند. یک دوست صمیمی احمدی آقای جبریل است و وی از لحاظ شغل نجار است و به خانهش رفتیم و بابت پرداخت نیانه صندوق تحریک جدید آنها را متوجه ساختیم. وی گفت که من برای مصارف امروز 20,000 فرانک گذاشته بودم و کل مبلغ را چه آن صندوق تحریک جدید می پردازم. اکنون چیزی جز این ندارم، اما دعاگو هستیم که خدا فداکاری ما را بپذیرد. آقای جبریل میگوید که از 3 ماه گذشته من یک تخت خواب را برای فروش آماده کرده بودم، ما هیچ مشتری نمی آمد. اندک که بعد از پرداختن اعانه یک مشتری برای خریدن تخت خواب آمد و در عوض 1,500,000 فرانک آن تخت خواب را خرید. آن موقع آقای جبرائیل بیدرنگ بلا فاصله به مبلغ ما زنگ زد که خدا نه تنها فداکاری ما را قبول کرده است بلکه چند برابر افزود و به ما پس داده است و او این حرف را برای رفیقان خود نیز بازگو می کند تا ایمانشان نیز محکم بشود. آقای منیر حسین در فریتاون سیرالیون مبلغ جماعت است. او میگویند یک خادم عضو تنظیم فرعی جماعت به نام آقای صوفی سونگو است. او دانشجوست و برای تحصیل در مسجد اقامت دارد. وقتی او خطبه مرا گوش کرد، ممکن است خطبه ضبط شده را شنیده باشد، گوش کرده باشد یا خطبه سال گذشته متعلق به صندوق تحریک جدید را گوش داده باشد که در آن من ذکر کسانی را کرده بودم که فداکاری مالی کرده بودند. وی میگوید که من به دقت تمام خطبه را شنیدم و گوش کردم و شور و ولوله درون من جوش زد که ای کاش بتوانم در این فداکاری مالی شرکت بکنم، اما مشکل اینجاست که من یک دانشجویم و شغلی ندارم و هزینه تحصیلات نیز به سختی تامین می شود. اما با وجود این تمام این مشکلات خیلی مضطرب گشتم. من برای پرداختن 500,000 لیون به دبیر تحریک جدید وعده دادم و این برای من خیلی سخت بود. بعد از این من برای تادیه آن پشیمان شدم و شبانه روز برای این کار شروع به دعا کردم تا خدا اسباب را فراهم بسازد و من بتوانم که وعده خود را ایفا بکنم. پس بعد از چند روز یک خویشاوند من پسر خود را آورد در مدرسه جماعت ثبت نامش کنم. من به مدیر مدرسه درخواست کردم که او ثبت نامش کرد. پدر آن بچه به من 100,000 لیون داد و گفت که این را بگیر، این پول تغذیه و دیگر احتیاج تو را تأمین خواهد کرد. و او گفت که آن روز من حتی برای خوردن چیزی نداشتم، اما من تمام این مبلغ را جهت اعانه صندوق تحریک جدید را تادیه کردم و قسمتی از مبلغ موعد پرداخته شود. او میگوید که بعد از چند روز یک شماره تلفن ناشناس کسی به من زنگ زد که کاری است در قبال آن مزد خوبی خواهیم پرداخت، آیا آماده اید؟ من بلا فاصله قبول کردم و به فضل خدا جهت مزد آن کار 1,000,000 لیون را دریافت کردم و فوراً اعانه صندوق تحریک جدید را پرداختم. سرمربی کشور گابن می نویسد که یک تازه احمدی آقای عیسی دین داشت. او گفت که قبل از بیعت و تادیه اعانه وضعیت من این بود که گاهی 2-3 هفته می گذشتند اما من بی کسب بودم و کار می ماندم. از زمانی که پرداخت اعانه مستقلاً شروع کردم هر روز کاری پیدا می کنم و این فرد از راه دور برای ادای اعانه می آید بلکه در برابر اعانه کرایه تقسیم پرداخت می کند. اکنون تمامی کرده شد که از خانه خود اعانه ارسال کند به جای این که 2 برابر پول خرج بکنند. خانم فجر از اردن است. او می گوید که 22 سال گذشته‌اند بیعت کردم و از زمانی که بیعت کردم و هرگاه مشاهده کردم که وقتی قصدی برای ادای اعانه میکنم خداوند از غیب مرا کمک مالی میکند، بلکه گاهی همان اندازه پولی دریافت میکردم که قصد پرداخت کرده بودم و این برکت جماعت است. میگوید که من مهندس هستم و در خانه کار میکنم و عادت دارم که برای اعانه پولی از شوهرم نمیگیرم چون گاهی پول زیادی نداشت و برای این از پول شخصی اعانه میدهم. امسال گمان کردم که اعانه صندوق تحریک جدید ادا کردم اما در واقع فراموش کرده بودم. وقتی از این یادآوری می شدم آن زمان 1 دینار هم نداشتم. من در همین فکری بودم که چطور اعانه پرداخت می شود، ولی یک دانشجوی
پیشم آمد و گفت که مرا تدریس کنید و به فضل خداوند با شهریه تدریس اعانه هم پرداخت می شود و پول اضافی هم جمع می شود. یک جماعت بوکو بگاله در بورکینا فاسو و رئیس اونجا بیان کرد که چند نفر غیر احمدیان پیش من آمدند و گفتند که ما با دیدن مزرعه شما شگفت زده هستیم، چون ما مشاهده کردیم که شما وقت زیادی به مدرسه احمدی صرف کردید و هیچ کس نبود که مزرعه شما را نگهداری بکند. با وجود این محصول بیشتر از ما دارید، ما وقت زیادی به مزرعه خودمان دادیم اما بازم محصول خوبی به دست نیاوردیم. رئیس جماعت گفت که ما این کار خیر را برای خداوند و جماعت انجام دادیم و زمانی که برای مدرسه سفری کردیم همزمان آنان دعا هم کردیم که ای خدا تو از مزرعه ما نگهداری بفرما، چون ما به تو توکل کردیم و خداوند دعاهای ما را مستجاب کرد و محصول زیادی داریم و طبق آن اعانه هم پرداخت کردیم. بچه ها هم معرفت قربانی دارند. مردمانی که کشورهای در کشورهای فقیر زندگی می کنند و بچه ها هم از بچه های کشور پیشرفته و تحصیل کرده شعور زیادی دارند. رخداد این چنین است که حسین یوسف مبلغ زنجبار میگویند که بچه ها بیرون مسجد بازی میکردند و پیر مرد از اونجا رد شد و او خوشحال شد و 1400 شلنگ برای خرید آب نبات داد. بچه ها پول را به مغازه احمدی بردند و آن پول را به سکه عوض کردند. بچه ها سکه ها را به مسجد آوردند و از سهم خودشان 100 شلنگ اعانه پرداخت کردند و رسید پیش خود نگه داشتند. وقتی مغازه دار احمدی از این متوجه شد و خیلی متحیر شد، خیلی تعجب کرد که بچه ها برای پرداخت اعانه اسکناس را به سکه تعویض کرده بودند. همین بچه ها انشاءالله اساس محکم جماعت احمدی خواهند شد. سپس قربانی های بچه ها در منظره دیگر هم هست و این هم متعلق به تنظانی است. معلم سموی نوشته است 3 بچه در جماعت هستند و در کلاس 4 درس میخوانند و مستقلاً در کلاس های تعلیمی و تربیتی شرکت میکنند. خانواده هر 3 بچه ثروتمند نبودند، در آمد مستقل نداشتند و از ماه اخیر مسابقه میکردند و اعانه صندوق تحریک جدید پرداخت میکردند. هر یک جداگانه سهم خود را پرداخت میکرد و سعی میکرد که هر چقدر پول دارد آن را ادا بکند و همینطور بین آنان کسی 400 و دیگر 500 شلنگ دادند و میگویند که روزی از آنان پرسیدم که پول اعانه تحریک جدید از کجا می آورید؟ یکی گفت که همراه مادرش در جنگل می رود و چوب قطع می کند و پول جیبی را برای تحریک جدید نگه می دارم و می گوید که از زمانی که پرداخت اعانه شروع کردم همیشه خریدار چوب پیدا می شود و هیچ زیانی ندیدم. بچه دیگر گفت که او از پول تو جیبی خود پرداخت می کند و سومین گفت که درختان میوه نزدیک خانه دارد و گاهی میوه اضافی را می فروشد و پولی که به دست می آورد از آن اعانه پرداخت می کند. هر 3 بچه برکات اعانه هم بیان کردند و این که چقدر آرامش زندگی به سبب این دارند. خداوند ایمان بچه ها را تقویت کند. همین ایمانی است که بچه های ما از آن بهره میبرند.
رئیس مبلغین بیلیز نوشته است مثال دیگر از بچه است و از گوشه دیگر جهان است. قبلی از گوشه دیگر بود و این از کشور دیگر، اما مانند یک دیگر هستند. یک پسر 14 ساله در بیلیز تمام پول جمع کرده برای ساخت مسجد تقدیم کرد. او در اعانه تحریک جدید سرمشق برای دیگران بود. این بچه از خانواده فقیر بود و پدرش به سختی نیازهای آنان را برآورد. میگوید وقتی جناب مبلغ در مورد اهمیت تحریک جدید بیان کرد، آن بچه $1 تقدیم کرد و گفت که از طرف فامیل من است. جناب مبلغ خیلی خوشحال شد چون قربانی مال از طرف آنان باعث بزرگی بود. اما دانیال یعنی همان پسر گفت که اسم من نمی آورید و من از طرف فامیل خودم پرداخت کردم و سهم خودم را بعداً تقدیم خواهم کرد. بنابراین روز بعدی همان پسر $10 تقدیم کرد و گفت که باور دارم که خداوند به ضرور فامیل ما را برکت خواهد داد و از طرف خود هم تقدیم کرد. خداوند در دلهای شاملین جدید جوش قربانی ایجاد کرده است و آنان را برکت عطا می کند. نورالدین از مراکش بیان می کند که بعد از بیعت در سال 2017 پرداخت اعانه شروع کرد تا در قربانی مالی سهمی داشته باشد و آن زمان درآمد من خیلی کم بود. روزی روی وبگاه جماعت خطبه امیرالمؤمنین گوش کرد که در آن ذکر قربانی مال حضرت مسیح موعود علیه السلام با اصحابشان ذکر می شد. می گوید که بعد از چندین روز در دلم جوشی برپا شد، یک ولوله ایجاد شد و به رئیس جماعت مراکش گفتم که می خواهم در نظام وصیت شامل بشوم. او برخی مسئولیت و فریضه بیان کرد و به سبب آن جوش من بیشتر شد و در نظام وصیت شامل شدم. سپس بعد از چند ماه وضعیت من بهتر شد و در شرکت کاری با درآمد خوبی پیدا کردم و اکنون در همان شرکت به عنوان مدیر کار میکنم. حقوق من در 3 ماه 3 برابر شده است، افزایش پیدا کرده است. آن شرکت آنچنان به من اعتماد کرد وقتی میخواستم از پایتخت مراکش به شهر دیگر بروم. آن زمان مدیر شرکت گفت که اگر احمدی دیگر زحمتکش مانند شما است ما را خبر بدهید. میگوید که با شنیدن این خیلی احساسی شدم و اشک جریان شد. من با احمدی که همشهری بود در مورد این حرف زدم و او هم استخدام شد. او هم مدیر شرکت شده است. میگوید که به سبب پرداخت اعانه فشار زیادی از فامیل خودم داشتم و برخی بستگان من را تمسخر میکرد، اما شکر خداوند است که به سبب پرداخت اعانه هیچگاه مواجه به مشکل مالی نشدم. مبلغ استرالیا نوشته است که یک خادم از پرت تاکنون اعانه تحریک جدید پرداخت نکرده بود. وقتی او را برای پرداخت اعانه تحریک جدید ترغیب داده شد و او گفت که به سبب کووید کار نداشت، مشکلی دارد، اما بعد از چند روز دوباره ملاقات کرد و گفت که برای اعانه اسباب خانه را برای پرداخت اعانه اسباب خانه را فروخته است و میگوید که به سبب این بعد از گذشت چند روز 4 قرار داد جدید به دست آوردم و همراه این شغل جدیدی به دست آوردم و درآمد هم بیشتر از قبل بود. مشاهده کردم که این فقط و فقط فضل خداوند متعال است و اسبابی که فروختم و اعانه پرداخت کردم خداوند بلا فاصله برگرداند. سپس دبیر صندوق تحریک جدید از جنوب استرالیا میگوید که یکی دوست مخلص بدهکار اعانه تحریک جدید داشت و میگوید که من خانه خودم برای فروش رسانده بودم تا کسی این را بخرد و اعانه پرداخت کنم. بعد از 2 روز تماس گرفت و گفت که به فضل خداوند با فروش این سود زیادی به دست آوردم و او باور داشت که این به سبب پرداخت اعانه است. بنابراین 6 برابر از سهم خود اعانه تحریک جدید تقدیم نمود. وقتی خداوند از انعام دنیاوی بهره ور می سازد و به سبب آن
توجه احمدی به این سو مبذول می شود و این که هیچ فضیلتی نداشتم بلکه در نتیجه قربانی است و این فقط و فقط یک فکر احمدی است و هیچ کسی اینچنین فکر نمی کند. مبلغ ارژنتین نوشته است که من مقاله برای جلب توجه به قربانی نوشتم و در آن الفاظی از خطاب من نوشت که باید به تازه احمدیان آگاه کرده شود که به ضرور مال را قربان کنند و این که پیام احمدیت دریافت نمودند آن به این فقط این سبب است که در اعانه صندوق تحریک جدید مال را قربان کردند. پس برای این در این شرکت داشته باشند تا زندگی خود را بهتر بکنند و این پیام را به دیگران هم برسانند. این اقتباس را از خطاب من منتشر کرد، توضیح داد و میگوید وقتی این مقاله به افراد جماعت رسانده شد و یک خادم انس اسکیل با من ارتباط داشت، رابطه کرد و گفت که میخواهد برای پرداخت اعانه صندوق جدید به خانه مأموریت بیاید. او به سبب دمای گرم بعد از تعطیل مدرسه با اتوبوس عادی مسافت 1 ساعت طی نمود و به خانه مأموریت رسید و 1000 پیسو ارژنتینی برای تحریک جدید تقدیم کرد. میگوید خیلی تعجب کردم چون وضعیت اقتصادی خوب نداشت و خودش دانشجو بود. او وسیله خاصی برای درآمد نداشت، هیچ وسیله خاص درآمد نداشت. شرایط اقتصادی خانواده هم خوب نبود و میگوید که آن روز به دلیل عدم پول نهار هم نخورده بود. هنگامی که پرسیده شد که پس چرا اعانه دادی، تعریف کرد که این فرمایش خلیفه وقت دلش را بسیار تحت تاثیر قرار داد که تازه احمدی‌ها بدین دلیل بایستی در صندوق تحریک جدید شرکت بکنند که به آنها توسط سازمان تحریک جدید پیام احمدیه رسیده است. می‌افزاید از طرف این کلمات را خواندم و از طرف دیگر همان روزی که آیه قرآن شریف را مطالعه کردم که در آن خداوند متعال می‌فرماید مبادا گمان برید که شهیدان و فداکاری هایشان از بین می رود، هرگز، بلکه آن همواره زنده است. میگوید در نتیجه در دلم این آرزو ایجاد شد که من هم آنچنان فداکاری بکنم که فواید و نتایج آن پس از مردنم هم زنده بمانند. پس میگوید خانواده هم که همگی نامسلمانند در روز تولد به من مقداری پول هدیه داده بودند. از آن پول هرچه در دست داشتم تمام آن را در صندوق تحریک جدید تقدیم نمودم و تا با این پول به دیگران هم پیام احمدیه ابلاغ گردد. چنان که به من رسیده است این از تحول و انقلابی که در شخصیت مردم بعد از گرویدن به احمدیه وجود می آید. احمدی ها اعم از جدید و قدیم وقتی میشنوند که پول اعانه ها کجا مصرفی شود بسیار تحت تاثیر قرار میگیرند. از جماعت هایی که به اعانه دهی بی‌توجهی میکنند، چنانچه مسئولان آنجا برای اعضای جماعت خود اهمیت و اهداف صندوق های اعانه را تعریف کنند، آنگاه میزان اعانه پردازی آنجا میتواند بالا برود. به هر حال رخدادی از لیبریا است. آقای مرتضی معلم بومی در جماعتی خدمت میکند که بیشتر اعضای آنجا تازه احمدی‌اند و از مسیحیت به اسلام گرویده‌اند و این تعریف میکنند که در ارتباط با صندوق تحریک جدید من از جماعتی بازدید کردم. هنگامی که به روستا رسیدم ظهر شده بود و اغلب مردم در مزارع خود مشغول به کار بودند و به افراد حاضر در روستا گفت من امشب همینجا در روستا میمانم و از اینجا نمیروم مادامی که 100% افراد اینجا را عضو صندوق تحریک جدید نسازم. شب هنگامی زمانی که همه مردم به روستا بازگشتند و در برابر تمام آنها پس زمینه و اهمیت این فراخوان عظیم و بزرگ تحریک جدید را تعریف کرد و به همگی تحریض کرد که عضو آن بشوند. به لطف خداوند متعال
مردم اعم از زن و مرد با شور و حرارت عضو این صندوق شدند. روز بعد هنگام صبح وقتی آن معلم خواست باز کرد، یکی به او گفت که آقای الفونسو از 2 ماه گذشته در مصر خود زندگی میکند و او نتوانست عضو این فراخوان ذکر شده گردد، ولی شما نمیتوانید پیش او بروید چون مزرعش خیلی دور است و فارغ از این به دلیل بارانهای فراوان راه هم بسته است. آقای معلم گفت من به طور حتم پیش او نیز بروم تا اعضای جماعتشان 100% عضو این فراخوان مبارک بشوند. مردم کوشیدند که جلوی رفتنش را بگیرند، اما وی مصر بود. وقتی او بعد از پیاده روی 2.5 ساعت پیش آقای الفونسو رسید، آنها تعجب کردند و هم خوشحال شدند و بلافاصله آن صندوق تحریک جدید را پرداخت کردند. اهل و عیالش نیز در آنجا به همراه او سکونت داشتند. همسرش هنوز احمدی نبود، ولی با دیدن این شور و جوشش گفت من از شور خدمت به دین احمدی ها بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم و امروز من نیز بیعت کردم و به احمدیه میگرمم و فرزندانم نیز عضو این جماعت خواهند بود. این گونه به برکت او یک خانواده توفیق یافت به احمدیه ملحق بشود. مردم پس از بیعت چقدر اهمیت فداکاری مالی را درک می‌کنند. در این رابطه مبلغ جماعت از مالی رخدادی را می‌نویسند که در یک منطقه فردی به نام آقای سیدوست روزی وی به مرکز جماعت احمدیه کیتا تشریف آورد و پس از تقدیم آن صندوق تحریک جدید تعریف کرد که سال صندوق تحریک جدید رو به پایان بود و بسیار نگران بودم که خداوند متعال توفیقم بدهد تا بتوانم وعده خود را وفا بکنم و امروز خدا به من توفیق داد و من حاضر شدم چون یک پایشلینگ بود. لذا وقتی به او گفته شد که شما چرا زحمت میکشید و خودمان پیشتان می آمدیم، با بسیار شور و حرارت گفت من به امام احمدی ایمان آوردم و وجود ضعف جسمی خودم را بهتر از افراد سالم می دانم و به لطف فضل خدا درد دین دارم و شاید با این حالم پیاده آمدنم برای بهبودی دین در نگاه خداوند متعال مقبول قرار گیرد و موجب امردشم گردد. مبلغ جماعت از بنین می نویسد که معلم بومی تعریف کرد که وی در منطقه خود به بازدید از اعضای جماعت رفت و صدر جماعت آنجا آقای اسماعیل گفت ما از اول مسلمان بودیم و همواره هر سال مقداری فداکاری مالی در راه خدا و به نام او به امام خود می دادیم. این اولین سال است که احمدی شده و به جماعت احمدی فداکاری مالی تقدیم کردیم. بیشتر از این هرچه به امام می دادیم او آن را به تصرف خود در می آورد، ولی وقتی ما به مبلغ جماعت احمدی اعانه دادیم راجع به مصرف های پول اعانه جویا شدیم. آنگاه او در پاسخ به آن مصارف بسیار بزرگ آن را تعریف کرد و ما از آن خبر نداشتیم. جماعت احمدی حتی این مبلغ ناچیز را هم به هدر نمی‌دهد، بلکه آن را در تمام کارهای کوچک و بزرگ رفاهی و نشر اسلام به کار می‌گیرد و بدین وسیله کسی که چند فرانک هم فداکاری می‌کند بهترین اجرش را می‌یابد. پس ما بعد از درک این فلسفه فداکاری مالی در صندوق تحریک جدید اعانه داده‌ایم و این تحول را شاهدیم که امسال خانه ما دچار مشکلات و مصائب هم نشده است و پول و هزینه هایی که هر از گاهی برای سلامتی فرزندانمان خرج می‌کردیم دیگر امسال نیاز به آن پیش نیامد. تعداد نمازگزاران ما هم بیشتر شده است و خداوند متعال از ما مراقب و محافظت نموده است. به فضل خدا امسال پس از فداکاری مالی اطمینان قلبی و تسلای خاطر به ما داده است که فداکاری ما به هدر نرفت. بعضی مردم میگویند که مردم آفریقا بی سوادند و هیچ درک و فهم از دین ندارند. این آنچنان طرز فکر خوبی و عالی است که در ذهن بسیاری از افراد باسواد و تحصیل کرده هم خطور نمی کند، به گونه‌ای که آنها تمام این حالات خود را عنوان کردن و اهمیت فداکاری مالی را درک نمودن. این انقلابی است که پس از بیعت در میان مردم در حال به وجود آمدن است. خداوند متعال همه ما را توفیق بدهد که برای نشر اسلام فداکاری بکنیم و از کسب حلال خود فداکاری نماییم و این فداکاری در نزد خدا مقبول باشد و او از ما راضی باشد. حال سال جدید
صندوق تحریک را اعلام می کنم و بعضی از اماران نیز عنوان می نمایم و به فضل خداوند متعال 87مین سال این صندوق به پایان رسید و از 31 اکتبر 88مین سال آغازیده است. به لطف و فضل خداوند متعال اعضای جماعت احمدی توفیق یافتند در نظام مالی سازمان تحریک جدید 15,300,000 پوند فداکاری مالی بکنند که نسبت به سال گذشته 842,000 پوند بیشتر است. جماعت آلمان از جماعت‌های دیگر جهان به طور چشمگیری پیشی گرفته است. جماعت پاکستان اگرچه بر فداکاری خود می افزاید اما شرایط اقتصادی در پاکستان بسیار وخیم است و پس برای احمدی های آنجا دعا بکنید. آنان در این ایام گرفتار مشکلات فراوانی اند. هر از گاهی علیهشان در دادگاه پرونده تشکیل داده می شود و قانون هم هر قدر بتواند آنها را در تنگنا قرار می دهد و اذیت می کند. خداوند متعال نگرانی هایشان را رفع نماید و آنان نیز آزادانه فعالیت های خود را از سر بگیرند و آنجا هم تجمعات و همایش ها برگزار شود و ما بتوانیم فداکاری هایشان را بی هیچ قید و بند ابراز بدانیم و به علت ناچاری ها نمیتوان برخی از فداکاری هایشان را اعلام کرد. به هر حال فارغ از پاکستان چنان که گفتم جماعت آلمان در فداکاری مالی در صندوق تحریک جدید به هر حال فارغ از پاکستان چنان که گفتم جماعت آلمان در فداکاری مالی در صندوق تحریک جدید اول قرار گرفته است. پس از آن به ترتیب دوم جماعت بریتانیا، سوم جماعت آمریکا، چهارم کانادا، پنجم جماعت از خاورمیانه، ششم جماعت هند، هفتم جماعت استرالیا، هشتم جماعت اندونزی، نهم جماعت غنا و دهم جماعتی از خاورمیانه است. در آفریقا به لحاظ گرد آوری مجموعی جماعت‌های ممتاز به ترتیب غنا، نایجریه، بورکینافاسو، تانزانیا، سیرالیون. درباره سیرالیون قبلا هم گفته بودم که در آنجا میزان اعانه پردازی را میتوان بالا برد اما توجهی که باید به این کار اختصاص داده شود داده نمی شود، چون که برای مردم به نحو درست اهداف و اهمیت این صندوق تعریف شود آنگاه مردم گرایش به فداکاری دارند. چنان که رخدادها را تعریف کرده هم به هر حال پس از سیرالیون گامبیا، بنین، اوگاندا، کینیا و لیبریا که جماعت‌های ممتاز است. به لحاظ اضافه در شرکت کنندگان در صندوق تحریک جدید اول نایجریه است و سپس به ترتیب گامبیا، سنگال، غانا، تانزانیا، گینه کناکری، مالاوی، اوگاندا، گینه بیساو، کنگو کنشاسا، بورکینافاسو و کنگو برازیل است. غیر از آفریقا جماعت‌های ممتاز دیگران جهان که تعداد شرکت کنندگان در صندوق تحریک جدید را افزایش دادند از میانشان جماعت آلمان اول است و سپس به ترتیب بریتانیا، هلند، بنگلادش و موریس است و تمام حسابهای دفتر اول به فضل خداوند متعال فعال است. 10 جماعت ممتاز از آلمان به ترتیب رویدمارک، نوئیس، مهدی آباد، کولون، رودگو، فلوریس، هایم، گینیبرگ، فرانکتال و اوسنبورگ است. از امارت‌های محلیه در جماعت 10 جماعت ممتاز به ترتیب بدین قرارند: هامبورگ، فرانکفورت، گروسگروو، دوتسنباخ، ویسبادن، مورفلدن، ادستن، منهایم، امستد و رزلشم. در پاکستان به لحاظ گرد آوری اعانه 10 جماعت اول بدین قرارند: اول لاهور، سپس به ترتیب ربوه، کراچی، اسلام آباد بخش است، گوجرانواله، سیالکوت، عمرکوت، توبه تکسینگ، میرپور خاص، اتک، میرپور، آزاد کشمیر و دیر غازی خان. به لحاظ اعانه دهی امارت هایی که بیشتر فداکاری کردند به ترتیب امارت دیفنس لاهور، امارت گلشن آباد کراچی، امارت عزیزآباد کراچی، امارت تاونشیپ لاهور، امارت مادل تاون لاهور، امارت مغل پوره لاهور، امارت دهلی گیت لاهور، امارت کلیفتن کراچی، امارت شهر بهاولنگر و امارت شهر حافظ آباد است.
5 بخش اول بریتانیه به ترتیب بدین قرارند: بخش مسجد بیت الفتوح، بخش اسلام آباد، بخش مدرنزن، بخش مسجد بیت الاحسان و به لحاظ گردآوری مجموعی 10 جماعت ممتاز بریتانیا به ترتیب زیرند: فارنهم، اسلام آباد، ساوت چین، مسجد فصل، وابستر پارک، برمینگم جنوبی، والسال، آلترشارت، جلنگم، تلفرد. جماعت‌های ممتاز آمریکا به لحاظ گردآوری مجموعی بدین قرارند: مریلند، لس آنجلس، دیترویت، سیلیکون ویلی، شیکاگو، سیتل، ورجینیای مرکزی، آشکش، اتلانتا، جورجیا، ورجینیای جنوبی، هیوستن، یورک و بوستون. به لحاظ گردآوری امارت‌های ممتاز محلی کانادا به ترتیب زیرند: وان، پیس ویلج، کلگری، هر دو مساوی‌اند، ونکوور، تورنتوی غربی و تورنتو. 10 جماعت ممتاز هند اول قادیان و سپس به ترتیب کومبیتور، حیدرآباد، کیرالای، پرتفریم، کلکته، بلنگلور، کالیکت و میلاپالم است. به لحاظ فداکاری استانی ممتاز به قرار زیرند: اول کیراله، سپس به ترتیب تامل جمون کشمیر، کرناتک، تلنگانه، اوریسه، پنجاب، بنگال، دهلی و لکشتیست. 10 جماعت اول استرالیا بدین قرارند: ملبورن، لونگورن، کاسل هیل، ماستن پارک، ملبورن بیرولک، ادلت جنوبی، پنرث، پرت، استیت کمبرا، پراماتا، ادلت وست. اینها جماعت‌های ممتاز استرالیایی اند. خداوند متعال به اموال و نفوس تمام فداکاری کنندگان برکت عطا بکند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.